به آخرین قسمت از سری آموزش‌های پروژه کنترلر هوشمند هشت کانال خوش اومدید. من مصطفی هستم، اینجا کانال ویرامدار. اگه قسمت‌های قبل این سری آموزش رو دیده باشید می‌دونید که ما قدم به قدم جلو اومدیم. اول کار با IC TM1638 رو یاد گرفتیم، بعد گیرنده عارف رو اندازه کردیم و در نهایت تونستیم وب سرور رو اندازه کنیم. تو این قسمت همه اینا رو کنار هم می‌ذاریم و یک کنترل هوشمند هشت کانال می‌سازیم که به سه روش میشه کنترلش کرد. هم از طریق دکمه‌های روی بورد، هم از طریق ریموت کنترل و هم تحت وب. پس در این قسمت ما هم برنامه‌نویسی، هم طراحی شماتیک PCB و هم مونتاژ رو با هم قدم به قدم انجام میدیم. قبل از اینکه بریم سراغ کد، بذارید اول یک بار این پروژه رو به طور کلی با هم بررسی کنیم. تو این پروژه برای پردازش از ماژول ESP8266 استفاده می‌کنیم و همچنین برای میکروسویچ‌های ورودی از IC TM1638 استفاده می‌کنیم که فقط با 3 پایه تمام ورودی خروجی‌ها رو در اختیار ما قرار میده. و در کنارش از یک گیرنده RF 433 مگاهرتزی استفاده می‌کنیم برای اتصال ریموت به بردمون. تو این پروژه نمی‌خوایم به صورت ماژول از این قطعات استفاده کنیم. در واقع همه رو می‌خوایم با هم روی یک بورد طراحی و مونتاژ کنیم. اینجوری دیگه شلوغی و سیمکشی نداریم، بردمون خیلی تمیزتر و صنعتی تره. حالا میرسیم سراغ برنامه‌نویسی. تو قسمت‌های قبلی تک تک قسمت‌های این پروژه رو با هم برنامه‌نویسی کردیم و یاد گرفتیم. امروز می‌خوایم همه رو با هم در کنار هم ادغام کنیم. پس وارد جزئیات نمیشم، توضیحات حوصله سربر رو نمیدم. در ابتدا ما میایم این کتابخونه‌ها رو نصب می‌کنیم و در قدم بعدی پایه‌های متصل شده به IC TM1638 رو معرفی می‌کنیم و بعد براش یک آبجکت می‌سازیم. و در قدم بعدی پایه متصل شده به گیرنده عارف رو تعریف میکنیم و یه آبجکت هم برای عارف میسازیم. و حالا نیاز داریم اطلاعات اتصال به شبکه وای فای به این صورت تعریف کنیم و یه آبجکت برای وب سرور رو اندازی کنیم روی پورت 80. حالا با این دستور میایم یکی از بزرگترین مشکلات این پروژه رو حل میکنیم. ببینید گاهی اوقات ما میایم دستورا رو پشت سر هم حالا از طریق وب یا ریموت داریم ارسال میکنیم به سمت پردازنده چون داره خروجی‌ها رو تغییر وضعیت میده جا بمونه و هیچ از دستوراتمون اجرا نکنه. ما میایم یک صف براش درست میکنیم، درخواستامون رو وارد این صف میکنیم و پردازنده میاد دونه دونه از توی این صف درخواستا رو اجرا میکنه. اینجوری هیچ کدوم از درخواستامون دراپ نمیشه. حالا با این دستور میایم صف پردازش رو به صورت تابع تعریف میکنیم. درخواستامون میان وارد این تابع میشن ولی هنوز اجرا نشدن. منتظر میمونن تا پردازنده بیاد از این صف اطلاعات رو برداره و خروجی‌ها رو تغییر وضعیت بده. و برای پردازش و استفاده از صف میایم این تابع رو می‌نویسیم. این تابع میاد وضعیت خروجی‌ها رو از تابع قبلی میگیره و خروجی‌ها رو تغییر وضعیت برامون میده. توی بخش ستاپ تنظیماشو قبلا بهتون توضیح دادم. الان اول میایم برای IC TM1638 تنظیمات اولیه رو انجام میدیم. بعد دستور اتصال به شبکه وای فای رو صادر میکنیم و در نهایت میایم روت پیج‌ها رو تعریف میکنیم. در واقع بخشایی که وب نیاز داره هندل کنه اینا رو. که توی این پروژه 4 تا روت پیج داریم. یه دونه صفحه روت اصلیه که همون صفحه وبیه که ما قرار ببینیم. یه دونه برای تغییر وضعیت وقتی فرمانی صادر میشه خروجی برامون تغییر وضعیت بده. یه دونه برای دریافت وضعیت، مثلا از طریق میکروسویچ یا از طریق ریموت اگه تغییر وضعیت دادیم توی وب باید بهمون نشون بده که خروجی روشنه یا نه. پس برای این میایم یه صفحه روت جدا می‌نویسیم و روت پیج بعدی بخش لرن ریموته. همونطور که تو قسمت‌های قبلی بهتون گفته بودم لرن کردن ریموت توی این پروژه از طریق وب قرار انجام بشه و دکمه‌ای برای لرن قرار نیست روی بورد بذاریم. و در بخش لوپ این 4 تا کار رو باید ما انجام بدیم. اولی برای پردازش درخواست‌های وب، دومی برای دریافت وضعیت دکمه‌هاست که فشار داده شدن یا نه، سومی دریافت دستور از عارفه و چهارمی پردازش خروجی‌هاست. و بعد میایم با این دستور یه اج دتکشن تعریف می‌کنیم برای اینکه جلوگیری کنیم از فشار پشت سر همه دکمه. مثلا دکمه اگه بخوایم پشت سر هم نگه داریم پشت سر هم دستور اجرا نشه. تو این پروژه ما اومدیم از ایجکس استفاده کردیم برای اینکه برای دیدن وضعیت خروجیامون روی وب نیاز نباشه سفر رفرش کنیم. خودش هر 500 میلی ثانیه یک بار اطلاعات خروجی رو میگیره و روی وب به ما نمایش میده. اینجوری ما حتی اگه چه با دکمه چه با ریموت تغییر وضعیت رو انجام بدیم، در واقع دستور خاموش یا روشن شدن ارسال کنیم، وضعیت خروجیمون توی وب همون لحظه برامون تغییر حالت میده و نمایش میده. نیاز به رفرش پی در پی صفحه نیست. این میشه وضعیت کلی برنامه‌مون. برنامه رو توسط پروگرامر ESP روی ماژول ESP8266 پروگرام میکنیم و میریم برای طراحی شماتیک و PCB. خب دوستان ببینید این کدیه که با هم توضیحش رو بهتون داده بودم و تابع‌های مختلف رو قبلا با هم کار کردیم. اوناییم که جدید بوده رو بهتون توی همین بخش توضیح دادم.
و بریم که روی ماژور ESP با هم آپلودش کنیم. با موفقیت انجام شد. فقط یادتون باشه قبل از اینکه پروگرام انجام بدید اون بخش اطلاعات اتصال شبکه که در واقع SSID و پسورد وای فای شبکه هستش رو تکمیل کنید، بعد پروگرام رو انجام بدید. بریم با هم طراحی شماتیک و PCB رو انجام بدیم. Metal on the bench, cold in the air, hands on the board, we build with care, tiny green sparks under clean light, one small idea turn into flight, hear that pulse now climb so high, from the lab floor to the sky, every signal, every light, we turn the future into design. خب طراحی شماتیک تا اینجا تموم شد. بریم سراغ طراحی PCB. One bold vision, one beating heart, from the first spark to the final glow. We make tomorrow ready to go. Virameda, engineering the future. Virameda, create, build, innovate. Virameda. خب دوستان، هم طراحی شماتیک و هم طراحی PCB مون انجام شد. بریم با هم PCB رو بسازیم و مونتاژ کنیم. قبل از اینکه بریم سراغ ساخت بورد، دوستان یه تغییری من تو پروژه انجام دادم که باید بهش اشاره کنم. در این پروژه قرار بود خروجی هم توسط IC TM1638 کنترل بشه، اما بعد بررسی بیشتر تصمیم گرفتم پروژه رو یه خورده حرفه‌ای‌تر و صنعتی‌ترش کنم. به همین دلیل من خروجی ها رو از TM1638 جدا کردم و به یک IC شیفت رجیستر 74HC595 دادم. اما با IC شیفت رجیستر 74HC595 تنها با 3 سیم میتونیم 8 خروجی کنترل کنیم. اما یه مزایای این IC نسبت به TM1638 اینه که میتونن زنجیروار به هم متصل بشن و با اضافه کردن داغ شیفت رجیسترهای بیشتر ما میتونیم تعداد خروجی هامون هم بیشتر کنیم و به همین راحتی میتونیم تعداد خروجی ها رو زیاد کنیم. بنابراین در نسخه نهایی از TM1638 فقط به عنوان ورودی یا دریافت کننده کلیدها استفاده میشه و از شیفت رجیستر 74HC595 به عنوان کنترل کننده خروجی یا همون رله‌هامون ازش استفاده میکنیم. این تغییر باعث شد پروژه‌مون خیلی ساختار حرفه‌ای‌تر و مدولارتری داشته باشه. چون تراشه شیفت رجیستر 74HC595 یکی از پرکاربردترین تراشه‌ها جهت افزایش تعداد خروجی در سیستم‌های امداد و صنعتی هستش.
همچنین شما با نحوه عملکرد این تراشه در یک پروژه واقعی آشنا میشید. درباره این آیسی قبلا من یه ویدیو ساختم که اگه ندیدین بالا براتون میذارم ببینید که نحوه راه اندازی و نوع عملکرد این آیسی رو توش کاملا توضیح دادم. الان بریم روی سیستم و تغییراتی که توی این در واقع شماتیک و پی سی بی انجام شده با هم ببینیم، بعد بریم ادامه کار انجام بدیم. خب ببینید ما قبلا داخل خروجی از در واقع IC TM1638 استفاده کرده بودیم. بعد اومدیم الان فقط دکمه رو دادیم به TM1638 و از IC 74HC595 برای خروجی ها استفاده کردیم. در واقع خروجی همون به شیفت رجیستر داده شده. این شیفت رجیستر 3 تا پایه اصلی داره که یه دونش پایه SCR، یه دونه SCLK، یه دونه هم RCLK. این 3 تا پایه رو نیاز داره که بتونه 8 تا خروجی رو کنترل کنه. بعد دقیقا همین تغییر رو ما داخل PCB هم انجام دادیم. خب ببینید از IC TM1638 برای ورودی کلیدا استفاده کردیم و از شیفت رجیستر هم اینجا برای کنترل خروجی ها استفاده کردیم. به همین راحتی بریم با هم پروژه رو مونتاژ و تست کنیم. A spark in the dark, a plan in your hands, steel cold and vision, ready to stand. From a blank whiteboard to a working light, tiny parts align and the whole thing ignites. We trace every wire, we test every line, turning raw ideas into something alive. Step by step, we rise, hands on the future, eyes to the sky. خب دوستان بورد رو مونتاژ کردیم، برنامه رو ماژور ریخته بودیم، الان میخوایم با هم تستش کنیم. من توی بورد نهایی که براتون میذارم اینجا یه پورت سریال براتون میذارم که بتونید واسه دیباگ یا پروگرام کردن استفاده کنین که آی پی ماجبورد رو بتونید ازش بگیرید، در واقع آی پی ماژول رو بتونید بگیرید. ولی در حال حاضر آی پی که ما از ماژول گرفتیم اونجا وارد میکنیم تو مرورگر. خب همونطور که میبینید تونستیم به بورد متصل شیم. الان با زدن هر دکمه خروجی اون دکمه روشن میشه و ببینید داخل خود وب تغییر وضعیت رو مینویسه که روشن شده یا خاموشه. الان هر 8 خروجی اون روشنه و الان تست میکنیم برای خاموش کردن. اینم خاموش. خب حالا ببینید ما میخوایم ریموت رو براش لرن کنیم، در واقع ریموت رو میخوایم روش ست کنیم. میایم چیکار میکنیم؟ اول دکمه لرن هر پورتی که خواستیم رو میزنیم. این نور صفحه رو ببینم زیاده. خب نور آخره. خب ببینید دکمه لرن رو هر کدوم خواستیم رو میزنیم. یه پیغام میاد در آماده گرفتن سیگنال عارفه. ما وقتی دکمه رو بزنیم ریموت تو حافظش ثبت میشه. تایید میکنیم و تست میکنیم. ببینید خب همین کار رو البته استیگرتون بگم نکنید وقتی روشن میکنیم داخل وب مینویسه آن و اگه دوباره در واقع خاموشش کنیم مینویسه آف. ما حالا همین کار رو واسه پورت های دیگه هم انجام میدیم. سومی، اینم چهارمی، پنجمی، ششمی، هفت، این هم هشتمی. خب تست کنیم. خب همونطور که دیدیم اینجا هم هشتار روشن زد. حالا خاموش میکنیم. اینجا نکنید.
می‌بینید هر کدوم که روشن میشه تغییر وضعیت داخل صفحه وب بهمون نشون میده و همچنین میتونیم با دکمه هم اینا رو ما خاموش یا روشن کنیم. نکنید ما با دکمه هم روشن میکنیم تغییر وضعیت داخل بورد برامون میزنه. میبینید فکر کنیم ما الان شماره 1 رو از رو بورد روشن میکنیم بعد از طریق ریموت خاموش میکنیم یا از طریق وب روشن میکنیم مجددا. خب دوستان به همین راحتی تونستیم بورد کنترلر هوشمند اشغالمون رو بسازیم. هم از طریق دکمه یا میکروسویچ، هم از طریق ریموت کنترل و هم از طریق وب کنترل میشه. فقط اینکه براتون یه پورت در واقع پروگرام یا پورت سریال در واقع روی بورد گذاشتم توی نسخه نهایی که براتون میذارم توی کانال تلگرام که برای پروگرام کردن اولیه بورد به مشکل نخورید و کسایی که پروگرامری ESP ندارن با مشکل مواجه نشن. یا اگه خواستین دیباگ کنید میتونید از اون پورت استفاده کنید. ممنون که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. همونطور که دیدید پروژه کنترلر هوشمند اشغالمون رو تونستیم کامل بسازیم و توسط وب و میکروسویچ و ریموت کنترل بشه. ممنون میشم با لایک کامنت سابسکرایب از من حمایت کنید. خیلی بهم انرژی میده. کدای این پروژه و پی سی بی و شماتیکش رو داخل کانال تلگرام براتون میذارم. هر سوالی که داشتید داخل گروه مطرح کنید. ممنون از نگاه زیباتون. من مصطفی هستم. اینجا ویرامدار.